با نام و یاد خدای مهربان، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 4 از فصل 7. ما در این بخش از فصل خودمون هستیم، در 3 قسمت پایانی فصل 7. موضوع این جلسمون تعریف کدینگ حسابداری در نرم افزار سپیداره. میخوام بهتون به صورت کامل آموزش تعریف کدینگ حسابداری در سپیدار رو ارائه بدم. خب قبل از اینکه بریم سراغ کدینگ حسابداری سپیدار، بچه ها یه معرفی میخوام بهتون بکنم. کانال و گروه تلگرام حساب تویوب، شما اگه دوست داشتید حساب تویوب رو داخل تلگرام هم دنبال کنیم، ما یه کانال تلگرام داریم، آیدیش هم همین حساب تویوبه، حساب تویوب، که داخل تلگرامتون بنویسیدش، بعد روش کلیک بکنید کانال براتون باز میشه. اگه دوست داشتید ویدیوها رو تماشا بکنید، البته ویدیوها داخل کانال تلگرام نیست ولی توی یوتیوب، یعنی یوتیوب رو باید سابسکرایب کنید، ولی اینجا هم حالت اطلاع رسانی داره، میتونین ناتیفای جدید ویدیوهای جدیدمون رو ببینید، نظرسنجی ممکنه گهگداری بذاریم، کارهای مختلفی که میتونید از این طریق انجام بدین. کما اینکه یه گروه تلگرام هم داریم برای گفتمان، میتونید عضو گروه بشین، سوالاتی که دارین از دوستان دیگری که عضو گروه هستن بپرسین. خود بنده هم داخل گروه هستم، سوالی داشتید خوشحال میشیم که داخل گروه عنوان کنید و اصلا اونجا عضو بشید. خب بریم سراغ موضوع امروزمون، کدینگ حسابداری در سپیدار. بچه‌ها من در فصل گذشته، اگه ویدیوهای فصل گذشته رو ندیدین، براتون کدینگ خدماتی، بازرگانی، تولیدی و پیمانکاری رو سپیدار یه نمونه کدینگ آوردم و اون نمونه کدینگ‌ها رو دونه دونه هم در سطح گروه، هم در سطح کل و هم در سطح معین توضیح دادم و یه جورایی میشه گفت کامل ترین ویدیوهای آموزش کدینگ حسابداری تو فصل گذشته ضبط شد. ولی اون آموزش کدینگ حسابداری بود به صورت عمومی. اینکه ما بتونیم کدینگ حسابداریمون رو در نرم افزار سپیدار پیاده کنیم یه موضوع جداییه. حالا همینو بخوایم تو نرم افزار مثلا هلو پیاده کنیم، باز موضوع مجزاییه. بخوایم تو نرم افزار دیگه پیاده کنیم، بسته به اینکه اون نرم افزار چه امکاناتی داره، ممکنه فرآیند یه ذره چیزتر باشه، متفاوت‌تر باشه و اصل کار یکیه ها. یعنی کدینگ حسابداری به هر حال چیزیه که تو همه نرم افزارهای حسابداری وجود داره، ولی نحوه تعریفش، استفاده از حسابهاش، ساختار حسابهاش میتونه تو هر نرم افزار متفاوت باشه. نرم افزار سپیدار هم یکی از نرم افزارهاییه که خب کدینگ حسابداری رو داره و با ما امکان تعریف میده، یه سری ماژول ها و تنظیمات در اختیارمون قرار میده که من میخوام امروز این ماژول ها رو بهتون توضیح بدم. برای تعریف کدینگ حسابداری وارد درختواره حساب ها میشیم. همین که من وارد این درختواره میشم، یه پیغام سیستم به من میده، میگه برای استفاده از حسابهای پیش‌فرض از منوی گزینه درج حسابهای پیش‌فرض را انتخاب کنید. بچه‌ها ببینید نرم افزار سپیدار در حالت اولیه خامه، هیچ کدینگی روش سوار نیست. میبینید سفیده. اگه فصل 6 رو دیده باشین، من بازش که میکردم دارای یه سری گروه حساب و حساب کل و حساب معین بود، الان خالیه. ما 2 تا راه داریم در شروع استفادهمون از نرم افزار سپیدار. یا بیایم از کدینگ آماده سیستم استفاده کنیم که خود شرکت سپیدار پیشنهاد داده، یا بیایم کدینگ حسابداری خودمونو داخلش پیاده سازی و تعریف بکنیم. من در ابتدا میخوام بهتون میگم چجوری کدینگ حسابداری پیشفرض سپیدار رو برید، بعد از این حالا پاکش میکنم، کدینگ حسابداری خودمونم میتونیم تعریف کنیم، اونم بهتون آموزش میدم. ببینید اگه میخواید از کدینگ پیشنهادی شرکت سپیدار استفاده کنین، کافیه که بیاید این بالا روی این گوی سپیدار، یه گویه که لوگوی سپیدار روشه، روی این کلیک بکنید. اینجا یه گزینه داریم، درج حسابهای پیش‌فرض. وقتی روش بریم 4 تا بخش باز میشه، حسابداری کدینگ بازرگانی، کدینگ خدماتی، تولیدی و پیمانکاری. ببینید من جلسات گذشته تو فصل 6 اومدم کدینگای پیش‌فرض سپیدار و همون چیزای پیشنهادی که شرکت سپیدار پیشنهاد داده و تقریبا میشه گفت کدینگ استانداردیه رو بهتون آموزش دادم. ولی اینکه چجوری تعریفش کنیم تو خود نرم افزار سپیدار هست. همینجا میتونید روی مثلا کدینگ بازرگانی کلیک بکنید. اینجا براتون کدینگ اضافه میشه. ببینید گروه حساب‌ها اضافه شد،
حسابهای کل اضافه شد، حسابهای معین هم اضافه شد. این همون کدینگ بازرگانیه که من تو فصل 6 بهتون آموزش دادم. دیگه خودم نرفتم بشینم یه کدینگ تولید بکنم بیارم. خب شرکت سپیدار زحمت کشیده یه کدینگ استاندارد برام تهیه کرده، همونو بهتون آموزش دادم. حالا شما میتونید از همین کدینگ استاندارد استفاده کنید، میتونید شخصی سازیش کنید، یعنی یه سری تغییرات بدین، بگید خب من اصلا با ارز دیگه کار نمیکنم، بیام این صندوق ارزی رو کلیک راست کنم، حذفشو بزنم، خیلی راحت از سیستم حذف میشه. یا مثلا بگیم من با تنخواه ارزی اصلا ندارم. ببینید الان صندوق چی شد؟ خب یه ذره هنگ کرد. خب من اصلا مثلا تنخواه ارزی ندارم. ببینید میام روی تنخواه گردان ارزی کلیک راست میکنم، حذفش میکنم. اینو که بزنم از لیست حسابای من کامل حذف میشه و دیگه نمیتونم ببینمش. الان داره حذفش میکنه از داخل نرم افزار. یه ذره ممکنه طول بکشه، حالا بسته به اینکه این حساب معین تو کجاهای سیستم، تو تنظیمات سیستم استفاده شده باشه طول میکشه. ببینید الان من بیام روی موجودی نقد و بانک، دیگه تنخواه هم فقط به صورت ریالی ارزیه نیست. قبلیه رو یادتونه زدم حذف شد، این حذف نشد. سیستم پیغام داد، بذارید پیغامشو با هم ببینیم. دیگه من یه لحظه کات کردم ویدیو رو، ولی ببینیدش، جالبه. ببینید الان کار نمیکنه. اگه بیام اینجا یه پیغامی سپیدار تو بک‌گراند داده، میگه از این معین در تنظیمات دریافت و پرداخت استفاده شده و امکان حذف وجود نداره. در واقع ما باید بریم تو تنظیمات سپیدار اول حذفش کنیم، بعد تو اینجا حذفش کنیم. اینا یه سری کنترل هاییه که نرم افزارا دارن. مثلا میگه این معینه زمانی که شما کدینگ پیش‌فرض رو زدین رفت توی تنظیمات استفاده شد. اول برو تو تنظیمات حذفش کن که بتونی اینجا حذفش کنی. خب این یه قانون درست و کنترل درستیه که یه وقت تداخلی رو سیستم پیش نیاد. فکر نکنید یه پوینت منفیه. و همه اینا راه و روش خودشو داره که بعداً توی دوره‌های سپیدار شما میتونید ببینید آموزششو. و به این شکل پس ما میتونیم اینجا از کدینگ پیش‌فرض سپیدار استفاده کنیم در سطح گروه. کل و معین به ما اجازه، یعنی برای ما میاد حسابا رو میسازه. اگه بخوایم میتونیم یه سری حسابا رو حذف کنیم، حسابایی که نیاز نداریم، و میتونیم یه سری حسابا هم اضافه کنیم. به فرض مثال من به صورت تست میخوام بیام یک گروه حساب برای خودم بسازم. میام روی حساب ها کلیک راست میکنم، جدید رو میزنم، میگم که کد سرشاخم. اینجا ازم سوال میکنه، میگه میخوای چی بسازیم؟ میگم گروه میخوام بسازم، کل میخوام بسازم یا معین. از گروه شروع میکنم. بعد اینجا میگه به من پس کد بده. میام این درختواره، میگم آخرین کد من 91 بود، مثلا یه دونه 92 میسازم. این 92 حالا چیز شاید اصولی درستی نباشه بخوام تعریفش کنم، اسمشو میگم. مثلا اینجا میزنم گروه حساب تست. بعد میگه اوکی اسمشو به من دادی، ترازنامه‌ای سود و زیانی یا انتظامی بودنش هم بده. این بابت این موضوعی که این گروه حساب قراره تو صورت مالی ترازنامه بیاد، تو سود و زیان بیاد، یا اصلا قرار نیست تو جایی درج بشه، تو یادداشت‌ها بیاد. میگم مثلا ترازنامه‌ای، ذخیره‌اش میکنم. بعد برمیگردم به درختواره. ببینید اینجا یه گروه حساب تست برای من ساخت. حالا فرض کنید میخوام زیر مجموعه این یه حساب کل بسازم. رو خودش کلیک میکنم، جدید رو میزنم. دوباره فرم تعریف حساب میاد. این دفعه نوع حساب گذاشته گروه. میگه کدشو بده. میگه اول حساب سرشاخت رو بده. میگیم زیر مجموعه یه حساب تست برای من بساز. میگه خب کدش چنده؟ میگم کدش 01 چون اولین حساب کلیه که داره زیر مجموعه این سرشاخه ساخته میشه، پس از 01 شروع میکنم. عنوانش چیه؟ میگم حساب کل تست. میگه ماهیتش چیه؟ میگم بدهکاره. ذخیره میکنم. برگردیم ببینید اینجا الان گروه حساب من یه زیر مجموعه هم گرفت. دوباره میتونم زیر مجموعه حساب کل یه معینم بسازم. این بالا میگه نوع حساب معینه، حساب سرشاخه حساب کل تسته که خودش زیر مجموعه گروه حساب تسته. کدش هم میگیم دوباره 01 چون اولین معینیه که داره زیر شاخه این حساب کل ساخته میشه، مثل این که خودش اولی بود زیر شاخه این بود. اینجا هم میگیم حساب معین تست. ماهیتش هم میگیم بدهکاره. حالا ببینید حساب معین یه سری ویژگی هم داره. مثلا گفته کنترل ماهیت طی دوره، تفصیل پذیر بودن یا نبودن، ارزی بودن و نبودن، پیگیری داشتن و نداشتن.
ببینید اینا یه سری امکانات نرم افزاریه که سپیدار این مدلی چینش کرده. اینا از نظر حسابداری به این شکل تعریف نشده ها، ولی شرکت سپیدار بر اساس حالا اون ساختاری که خودش پیدا کرده گفته من یه سری امکانات در اختیارت میذارم. مثلا کنترل ماهیت طی دوره، یعنی اینکه ما یه سری حسابامون مثل حساب بانکی، موجودی بانکیمون اگه برگردم توی درخواره، مثلا حساب صندوقمون، مثلا حساب بانکمون که اینا حسابهای بسیار مهمی هستن برای هر مجموعه‌ای، خب همیشه یه مانده بدهکار دارن به دلیل ماهیت بدهکار بودنشون. یه موقعی ممکنه ما در سیستم حسابداری مانده بانکمون بستانکار بشه. معنیش چیه؟ معنیش اینه که تو بانکمون پولی نبوده ولی ما برداشت کردیم. در واقعیت ها میشه ما میتونیم از بانکمون بیشتر از موجودیش برداشت کنیم. به هیچ عنوان در ایران نمیشه حداقل ما از حسابای بانکیمون بیشتر از اون چیزی که موجودی دارن برداشت کنیم. مثلا 20,000 تومان موجودی داره ما 50,000 تومان برداشت کنیم. در ایران همچین اتفاقی مطابق با سیستم بانکی ایران امکان پذیر نیست. پس اگر در واقعیت امکان پذیر نیست، در حسابداری هم امکان پذیر نیست. ما در حسابداری هم نمیتونیم موجودی مانده حساب موجودی بانک منفی داشته باشیم. به همین دلیل سپیدار زمان تعریف معین یه امکان کنترل ماهیت میده. میگه تو اگه ماهیتشو زدی بدهکار ولی مانده بستانکار گرفت و خواستی از این موضوع مطلع بشی و من بهت یه آلارمی بدم در زمان بستن حسابها، این تیکه رو بزن که من این آلارم رو بهت بدم، مطلع بشی از حسابهایی که برات مهمه خلاف ماهیت نشن. اصطلاحاً بهش میگیم خلاف ماهیت شده، یعنی ماهیتش رو تو بدهکار زدی ولی ماندهش بستانکار شده. خلاف اون ماهیتی که ما در حسابداری داریم این حساب ما مانده دار شده. یه سری حسابا طبیعیه حتی اگه ماندهشون بدهکار بشه خلاف ماهیت شدنشون مهم نیست، ولی حسابی مثل بانک، حسابی مثل صندوق و یه سری حسابای دیگه که حالا بعداً بهش میرسیم، اینا نباید به هیچ عنوان خلاف ماهیت بشن. جزء مواردیه که شما در تحریر دفاترم به محض اینکه ببینید حسابتون بستانکار شده دفاتر کلا رد میشه و خیلی موضوع خطرناکیه. تفصیل پذیر یا تفصیل ناپذیر بودن. بچه‌ها ببینید من توی جلسات قبلی هم گفتم درخواره سپیدار 4 سطحیه. گروه حساب داره، حساب کل داره، حساب معین داره، حساب تفصیلی هم داره. حسابای تفصیلی اینجا نشون داده نمیشن ولی جزو سطوح کدینگ حسابداری سپیدار هستن. کجا نشون داده میشن بهتون میگم در ادامه ویدیو، ولی بعضی معینا بسته به اون ماهیت و نوعی که دارن اصلا نیازی ندارن تفصیلی داشته باشن. 3 تا سطح کافیشونه. همون گروه کل معین براشون اوکیه و نیازی به تفصیلی ندارن. اونایی که نیاز ندارن اینجا ما تیکشو برمی‌داریم که دیگه اصلا نیازی نباشه زمان ثبت سند براشون تفصیلی انتخاب کنید. حسابایی که نیازه تیک میزنیم، حسابایی که نیاز نباشه تیک نمیزنیم. ارزی باز یه قابلیتی که در سپیدار وجود داره. شما میتونید همزمان که رویدادهای مالیتون رو ریالی ثبت میکنین به صورت ارزی هم بزنید. ارزی یعنی چی؟ یعنی من ارزهای دیگری به غیر از ریال دارم، مثلا دلار دارم، یه پرداخت دلاری دارم انجام میدم. خب سند حسابداریش که میام ثبت میکنم به جای اینکه فقط ارزش ریالی سند رو منعکس کنم تو سندم، میام اون مقدار دلار پرداختیمو میزنم، نرخ تبدیلش هم میزنم، در نهایت خود سیستم سپیدار میاد برای من محاسبه میکنه، میگه این ارزش ریالیش انقدر شده و ثبت سند میکنه. مثال براتون میزنم تو همین دوره مقدماتی از سندهای ارزی که همینجا براتون یه ذره شفافتر بشه، ولی خب اصل کار شما تو دوره حسابداری بازرگانی میگذرونیم. اینم از این. پس تفصیل پذیر رو بهتون گفتم، ارزی رو گفتم. پیگیری هم یه امکان گزارشگیری مضاعف رو سپیدار برای یه سری حسابا. مثل چه حسابایی؟ مثلا حساب توی حساب‌های دریافتنی اگه بریم، مثلا چک‌های دریافتی نزد صندوق. زمانی که ما از ویژگی پیگیری استفاده کنیم 2 تا فیلد اضافه هم زمان ثبت سند برامون باز میشه به اسم تاریخ پیگیری، حالا شماره پیگیری، که اونجا میتونیم مثلا شماره چک و سررسید چک رو هم وارد بکنیم تو خود سند حسابداری که یه کنترل مضاعفی داشته باشیم روی شماره چک و تاریخ چک دریافتیمون. مثال زدم براتون چک، حالا میتونید شما بر اساس نیازتون از این ویژگی استفاده کنید برای موارد دیگه.
تسعیر پذیر بودن اینم باز برای حسابای ارزیه و ما خب تو سیستم سپیدار شما اصلا نمیدونید سند تسعیر ارز چیه، ولی سیستم سپیدار بزنید تو گوگل بخونید اینو، چون فعلا توضیح نمیدم بهتون، ولی تو سیستم سپیدار ما امکان صدور سند اتومات تسعیر ارز داریم و اون حساب‌هایی که در این سند مشارکت میکنن تیکش از اینجا میخوره. فعلا موضوع درس ما نیست بخوام توضیح بدم، یه ذره قاطی میکنین، ولی تو دوره پیشرفته حسابداری بازرگانی بهتون توضیح میدم. خلاصه تعریف حساب معین به صورت کامل در سپیدار به این شکل بود. اینم از این براتون تعریفشو کامل گفتم. خب ما تا اینجا هم گروه حساب، یعنی از کدینگ پیش‌فرض سپیدار استفاده کردیم، گروه حساب خودمون رو ساختیم، حساب معین خودمون رو ساختیم، حساب کل خودمون هم ساختیم، ویژگی‌هاش هم بهتون توضیح دادم. در واقع اگه شما بخواین از کدینگ پیش‌فرض سپیدار استفاده کنید باید بیاین اینجا انتخابش کنید بسته به نوع فعالیتی که دارید. اگه بخواید دستی هم تعریف کنید، نحوه تعریف دستی کدینگ رو گفتم. به همین طریقی که من این گروه حساب تست، حساب کل و معین تست رو ساختم، شما هم میتونید کدینگ حسابداری مد نظرتون رو تعریف کنید. کافیه که به جای اینکه از کدینگ پیش‌فرض استفاده کنید، اینجا مثلا من حذف کلیه یه حسابا رو میزنم، به جای اینکه بیاد از اونها استفاده کنید، از همین ابتدا گروه حسابتون خودتون بسازید. مثلا اینجا بیاین بزنید 11 دارایی های جاری، نوعشو میذاریم ترازنامه‌ای، ذخیره میکنیم. ببین ساخته شد گروه حساب اول. دوباره میزنم 12 دارایی های غیر جاری، دوباره میزنم ترازنامه‌ای، ذخیره میکنم. ببین گروه حسابامو دارم شکل میدم. جدیدو میزنم، اینجا میگم 21. حالا همون شماره هایی که سپیدار استفاده کردن رو من دارم میزنم، ولی دلیل بر این نیست که حتما از این شماره ها استفاده کنید. میگم بدهی های جاری، ذخیره میکنم، دوباره میام 22 بدهی های غیر جاری، دوباره ترازنامه‌ای و ذخیره میکنم. اینم از این. ببینید اینجا گروه حسابامو ساختم. رو هر گروه حساب میتونم کلیک کنم، مثلا اینجا جدیدو بزنم، بگم کدش باشه 01، اینجا باشه مثلا موجودی نقد و بانک، ماهیت بدهکار، دوباره ذخیره. ببینید خیلی راحت بر اساس همون اسامی که حالا سپیدار داشت من دارم تعریف میکنم، ولی شما بر اساس اسامی مد نظر خودتون میتونید تعریف بکنید و استفاده کنید. سه تا بهتون گفتم. گروه کل معین تفصیلی موند. بچه‌ها تفصیلی برای معین هایی بود که اون ویژگی تفصیل پذیر رو داشتن و در سپیدار حالت شناور داره. یعنی چی؟ یعنی ما تو خود این بخش نمیایم بسازیمشون، چون اگه دقت کنید اینجا حسابات زیر مجموعه همن. یعنی یه گروه داریم، زیر مجموعهش کل داریم، زیر مجموعهش معین داریم و همینطوری به هم متصلن و یه رابطه مادر و فرزندی دارن. مثلا گروه حساب دارایی جاری میشه مادر، موجودی نقد و بانک میشه فرزند، خود موجودی نقد و بانک میشه مادر، حساب معینای زیر مجموعهش میشه فرزند. ببینید اینجا من دوباره یه کدینگ پیش‌فرض بیارم، این مثلا میشه مادر، این حسابای کل میشن فرزندش، دوباره این حساب کل خودش میشه مادر، اینا میشن فرزندش. اینجا زیر مجموعه هم دیگه. ولی حساب تفصیلی زیر مجموعه حساب معین خاصی نیست، چون حالت شناور داره. میتونه گهگداری یه تفصیلی بیاد رو تنخواه استفاده بشه و تفصیلیه میتونه تنخواه دارمون باشه. یه زمانی هم از همون تنخواه دارمون حقوق بگیر ما هم هست، خب کارمند ما هم هست، پس میایم تو هزینه‌های عملیاتی، تو هزینه‌های حقوق دستمزد به عنوان حقوق پایه هم شناساییش میکنیم. یه موقع از همون تنخواه داره ما از ما مساعده هم میگیره، پس میایم تو قسمت حسابهای دریافتنی، تو قسمت سایرش، تو قسمت مساعده هم استفاده میکنیم ازش. همزمان زیر مجموعه هم موجودی نقد و بانکمونه، هم مساعده مونه، هم بخش حقوق پایه مونه و جاهای دیگه. به خاطر همین نمیتونه زیر مجموعه یه حساب معین خاص باشه، شناور بین معین‌های مختلف در گردشه، پس اینجا قابلیت نمایش نداره. به جاش کجا میایم حساب تفصیلی همونو میسازیم؟ ببینید تفصیلی ها حالا تو سپیدار اینجوریه، تو نرم افزارهای دیگه میتونه متفاوت باشه. بذارید من بازشون بکنم یه فهرستی از حسابای تفصیلی رو.
سپیدار اومده یه همچین تقسیم بندی کرده، گفته طرف حساب هایی که در من میسازی، این آدمکه که یه کله زرد رنگ داره، این میشن طرف حساب. این طرف حسابی که داری در من میسازی تفصیلی محسوب میشن. سایر تفصیلی هایی که میسازی تفصیلی محسوب میشن. قراردادهای پیمانکاری تفصیلی محسوب میشن. مراکز هزینه تفصیلی محسوب میشن. سفارش خرید جدید که تو بازرگانی خارجیه تفصیلی محسوب میشه. حساب بانکی جدید که تو حسابداری خزانه هست تفصیلیه. صندوق و کارتخوان هم که تو حسابداری خزانه هست تفصیلیه. قرارداد مربوط به حسابداری پیمانکاریه. مرکز هزینه مربوط به حسابداری هزینه هست بچه‌ها. ولی همه اینا شاید در ابعاد مختلف آیتم ها و موارد مختلفی باشن، ولی در اصل همشون در سطح تفصیل در کدینگ. مثلا ببینید کارتخوان وقتی ما تعریف میکنیم، کارتخوانا میان بیشتر که نه، مثلا کارتخوان موضوعی که در این حساب تفصیلی این حساب استفاده میشه. یا مثلا بانک، حسابای بانکی، این حساب بانکی ها رو میبینید به تفکیک حساب بانکیمونی که بسازیم میشه زیر مجموعه موجودی بانک ریالی یا بانک ارزی. یا مثلا صندوق زیر مجموعه صندوق ریالی و صندوق ارزی. دیگه چی داریم؟ دیگه سفارش خرید داریم، میتونه زیر مجموعه این بخش باشه، این هزینه هایی که اینجا داریم توی بازرگانی خارجی بهتون میگم. طرف حساب داریم. خب ما با طرف حسابا چه حسابایی رو داریم؟ حساب‌های دریافتنی، حساب‌های پرداختنی، سایر حساب‌های دریافتنی پرداختنی، مساعده، نمیدونم. حالا بستگی داره اون طرف حساب کیه. مشتری باشه بیشتر با حساب دریافتنی پرداختنی، مشتری و تامین کننده. کارمندمون باشه با حقوق دستمزد پرداختنی، مساعده، وام فلان فلان. بستگی داره اون طرف حساب چی باشه. و مرکز هزینه باشه با ثبت هزینه‌های عملیاتی سر کار داره. زمانی که داریم هزینه‌هامون رو میزنیم تفصیلیش میایم به تفکیک مرکز هزینه ثبت میکنیم. قرارداد باشه خب توی اون حساب‌های پیمانکاری ثبتش میکنیم. سایر تفصیلی هم باز هر چیزی که جزء آیتم‌های دیگه نبود میاریم تو سایر، اگه به عنوان تفصیلی می‌خوایم بشناسیمش تعریفش میکنیم. که من الان چند مدل تفصیلی تعریف کردنم بهتون میگم. مثلا طرف حساب جدید تعریف میکنم یه دونه، میرم تو ماژول شرکت، میام تو قسمت طرف حساب ها. حالا این جلسه قرار نیست سپیدار آموزش ببینیم و من صرفا یه طرف حساب تعریف میکنم که ببینید چجوری میشه. اینجا مثلا میزنم بهنام رجبی، اسم خودمو میزنم نقش مشتری و تامین کننده. اینجا کلی آیتم داره بچه‌ها. اینا رو حالا توی دوره‌های آموزش سپیدار تو مجموعه حساب سنتر بهتون کامل گفتم، ولی صرفا یه نمونه میزنیم. ببینید الان این تفصیلی بهنام رجبی ایجاد شد، تو فهرست حسابای تفصیلی هم خودش به عنوان تفصیلی اومد نشست. یا مثلا وقتی صندوق جدید میخوایم تعریف کنیم میگیم مثلا صندوق دفتر مرکزی، بعد دیگه اینجا صرفا یه صندوق تعریف میکنیم. ببینید اومد تو فهرست حساب تفصیلی نشست. اینا از یه نظر همشون حساب تفصیلی هن. یعنی همشون حساب تفصیلی محسوب میشن، ولی دسته‌بندی دارن که شرکت سپیدار این دسته‌بندی اومده ایجاد کرده، ربطی به حسابداری نداره. این ربط دسته‌بندی که ما اینجا داریم میبینیم به سلیقه شرکت سپیدار با توجه به تجربه‌ای که تو این سالا به دست آورده این دسته‌بندی رو مناسب دیده و استفاده کرده که به نظر من دسته‌بندی بسیار عالی و ترتمیزی و خیلی خوب اومده این بخش رو مدیریت کرده. صرفا بابت مدیریت نرم افزاری، یعنی ما تو حسابداری همچین چیزی نداریم بخوایم تفصیلیامون رو دسته‌بندی کنیم. خود شرکت سپیداری نوآوری رو به خرج داده و نوآوری بسیار بجا و جالبی بوده. خب اینم از حساب‌های تفصیلی. بچه‌ها در این جلسه من کدینگ حسابداری رو بهتون معرفی کردم، نحوه تعریف حسابا رو بهتون توضیح دادم، ولی اگه خواستید در رابطه با نقش هر کدوم از این حسابا، ببینید ما اینجا کلی حساب داریم، حساب گروه، حساب کل، حساب معین. هر کدوم از اینا تجزیه و تحلیل و معنی خودش رو به همراه داره. اگه خواستید معنی هر کدوم از اینا رو بدونین چی هستش، برید فصل 6 دوره مقدماتی 4 تا قسمت براتون آماده کردم. کدینگ تولیدی، کدینگ خدماتی، کدینگ بازرگانی و کدینگ پیمانکاری. اونجا اون ویدیوها رو تماشا بکنید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.